به نام خدا. سلام دوستان، به جلسه پنجم آموزش 0 تا 100 نرم افزار منگو وایت بورد انیمیشن که یک نرم افزار تولید محتوای انیمیشنی تخت وایت بوردی هست خوش اومدید. توی این جلسه میخوام بقیه المان هایی که مربوط به تایملاین پایین هست و تا الان معرفیش نکردم رو بهتون معرفی کنم. همونطور که تو جلسه قبل بهتون یاد دادم، گفتم که روی این نوار هر کدوم که خاکستری رنگ هست یعنی توی تایملاینمون نمایش داده نمیشه و وقتی که یه دونه کلیک کنید روش و آبی رنگ بشه میاد توی تایملاین و شما میتونید اضافه کنید بهش. مثلا دوربین رو من جلسه قبل بهتون آموزش دادم، این جلسه وارد دوربین نمیشیم، میگذریم. المان بعدی اسمش ترانزیشن افکت هست که مربوط به یه سری افکت های مثلا افکت انفجار و شما میتونید دانلود کنید استفاده کنید. مثلا نگاه کنید انواع انفجارها رو داره که شما میتونید انتخاب کنید. مثلا یکی از انفجارهای باحالش اینه، من زدم روش، خیلی طول میکشه، به فیلتر شکن و نت خیلی قوی احتیاج داره تا این المان رو مثلا دانلود کنه. شما بزنید روش بگذارید، این خودش دانلود میکنه میذاره اینجا. ما حالا منتظر میمونیم تا این اضافه بشه. خب دوستان، این افکت اضافه شد، یکم طول میکشه و شما باید صبور باشید. میتونید این افکت رو بگیرید بکشید تا طولانی تر بشه زمانش. مثلا الان نگاه کنید چه شکلی شد. اما سریعترش به نظرم قشنگتره چون انفجاره دیگه. شما میدونید این افکت ها رو کجا میشه استفاده کرد؟ مثلا موقع یک کلیپ معرفی خودتون یا معرفی کانالتون یا اومدن یک متن یا یک عکس خاص که میخواید نظر مخاطب رو جلب کنید. یه دونه عکس اینجا اضافه کنم. خب لوگوی یوتیوب خودم رو اضافه کردم. خب میخوام چی کار کنم؟ میخوام این انفجار رخ بده و بعد لوگوی من دیده بشه. میبینی چقدر قشنگ میشه؟ حالا یه مقدار اینو باید بکشم عقب‌تر. درسته. خیلی افکت های جالبی داره این قسمت. حتما این انفجارهاشو امتحان کنید. قسمت بعدی یه سری پلن هایی داره که به جذابیت اون انفجارا نیستن ولی اینا هم قشنگن، اینا رو هم امتحان کنید. میریم سراغ افکت بعدی. اینو پاک میکنم که کلا پاک بشه. افکت بعدی اینه، نه این بک‌گراند این یکیه. استرک افکت. اینا افکت های حرکت تصویرن. مثلا این تصویر اومده، میخواین این که اومد همینجوری ثابت نمونه، یه حرکتی کنه. اینا رو میتونید انتخاب کنید. الان ببینید. خب میبینید تصویر حرکت میکنه. بیشتر برای جلب توجه یه تصویر توی بک‌گراندتون استفاده میشه که همه رو هم میتونید خودتون امتحان کنید. مثلا این مدل های مختلفی داره. فکر میکنم شروع کلیپتون با این حرکت ها باشه جذاب تر بشه. خب اینم بریم از اینم بگذریم. اینم آموزش خاصی ندارن، فقط شما باید اینا رو امتحان کنید، ببینید کجا خودتون فکر کنید، خلاقیت به خرج بدید که کجا استفادهش کنید. اینم که بک‌گراند بود، آموزشش رو دادم. بعدی جالبه. بعدی کپشنه که تو جلسات بعدی که راجع به متن صحبت کردم کپشن رو هم آموزش میدم. بعدی اضافه کردن صدا یا موسیقیه، هر دوش یه چیزه. این به علاوه رو که میزنید اینجا میگه چه صدایی میخوای اضافه کنی. صدای دینگ من از اون سایتایی که بهتون معرفی کردم دانلود کردم. ببینید میخوام مثلا موقع ظاهر شدن این تصویر صدا بیاد. ببینید
یا صدای تایپ گوشی یا صدای تایپ لپتاپ، هر صدایی که دوست دارید اینجا میشه اضافه کرد. این به علاوه رو فقط بزنید برید تو اون فایلی که اون صدا رو ذخیره کردید. مثلا یکی از صداها اینه، ببینید صدای نقاشی کشیدن. خب اما ادیت اینا چجوریه؟ اینشه که نکته داره. ببینید اگه میخواید مثلا یه صدایی رو دارید، صدای تایپ کردن دارید که 3 ثانیه 4 ثانیه بیشتر لازمش ندارید، اما صدایی که دانلود کردید حدود مثلا 20 دقیقه است. شما چیکار میکنید؟ اینجا دوبار کلیک کنید روش، تنظیمات صدا براتون باز میشه. اینجا میتونید ببرید و حذف کنید. چجوری؟ اینجا 2 تا فلش داره، میبینید؟ اینا رو بکشید جاهایی که نمیخواید و این نوار سبز رنگ پاک میکنه. الان مثلا دیلیت کجاست؟ آها اینجاست. کات میکنه، دیلیت میکنه. دیلیت رو زدم. یا مثلا اینجاش هم نمیخوام، وسطش رو میخوام، فقط صدای وسطش رو میخوام. اینو میکشم اینجا، اینم دنبالش میارم، اینم پاک میکنم. این وسطش رو لازم دارم. اوکی میکنید، فقط وسطش رو برای شما نگه میداره. میبینید فقط وسط رو نگه داشته. یا کات میکنه یا صداشو قطع میکنه. الان صدا قطع کرد، نمیدونم الان میزنم نو که نشه. خب آره به همین صورته، تنظیمات خاصی نداره چون برای صدا بیشتر اینا رو احتیاج داره. آها یه نکته دیگه، صدای خیلی بلنده نیاز ندارید به اون صدای اون همه بلند. میخواید صداشو کم کنید، اینجا صداشو کم میکنید. اینجا به دقیقه‌هاش میتونید اضافه کنید یا کم کنید. همین صورت، زیاد ادیت خاصی نداره این نرم افزار. همین دقیقاً میشه کات کرد، یه سری جاهاشو پاک کرد و صداشو کم و زیاد کرد که بیشتر از اینم فکر نمی کنم احتیاج داشته باشید چون این نرم افزار ادیت که نیست. به خاطر همین خب جدا از آهنگ و اینا، این برم میتونید اضافه کنید. اد سوند که بزنید میتونید صدا رو هم اضافه کنید. هم اینجا میشه هم اینجا میشه. اینجا رو باید به علاوه بزنید، اینجا رو باید اد سوند رو بزنید. خب از اینا که بگذاریم، این نوارم ببندم، میریم سراغ نوار کاراکتر. یه سری کاراکترها داره که شما میتونید به صفحتون اضافه کنید. بذارید اینو حذفش کنم. یه سری کاراکترها داره، اینم نیاز به اینترنت داره و فکر نمی‌کنم مثلا حوصله‌تون بکشه صبر کنید کاراکترهای این بالا بیاد، مگر اینکه اینترنت خیلی قوی داشته باشید. نمیدونم، فکر می‌کنم خود نرم افزار کنده، چون الان اومد. خب یه سری کاراکترها داره، بیایم برگردیم عقب ببینیم باز میشه. خب که اینا همگی پولی هستن، تو نسخه پولیش هستن، ولی نسخه رایگانش اینا رو میتونید استفاده کنید. مثلا روی یکیش که بزنید حالتهای مختلفی ازش رو داره، روش نگه دارید نشون میده. الان اینترنت من ضعیفه، مثلا یکیشو اوکی میکنم میاره. کار خاصی هم نمیکنه، حرکت خاصی هم نداره، میتونید خودتون بهش حرکت بدید، ولی به نظر من عکس ها رو از همون سایت دانلود کنید بهتره براتون. اما اینها رو هم میتونید استفاده کنید. حتی این یه جایی هم داره، مثلا این سمت راست این گوشه میزنید دیگه یه متنی هم میتونی بهش اضافه کنید. آره یه متنی هم میتونی بهش اضافه کنید. مثلا اینو که بزنیم یه مقدار اینو باید ابعادش کوچیک کنیم. خب اینجا میتونید تایپ کنید. تایپش هم به همون صورتی که بهتون گفتم. بذارید ببینیم اینجا میشه. بذار ببینیم. خب این که الان نشد، بذار ببینیم فونت ایناشو میتونیم فارسی کنیم. من تا حالا خودم امتحان نکردم. بریم این قسمت. تنظیماتش قسمت سمت راست همیشه میاد. بریم بگردیم دنبال فونت هایی که با
الان باید بشه. بذارید گزینه هم داشت اینجا، متاسفانه پیست نداره. نمیشه. خب شد. خدا رو شکر. اینجا هم علامت سوالو بذار ببینیم میشه گذاشت. نه. حالا علامت سوالم از اونجا باید کپی کنید دیگه. شد. یه سری المان ها و کاراکترها هست که میتونید خودتون استفاده کنید، میتونید از جای دیگه دانلود کنید، میتونید این حرکت رو یه چیز خاصی نداره، فقط نشون میده و اینش ظاهر میشه. خب بریم سراغ چیزای دیگه. اینجا برای زمانیه که شما از قبل صدای خودتون رو ضبط نکردید، محتوا رو درست کردید، یه جایش رو میخواید خودتون صدا بذارید، یا حالا وایسش رو پیدا نکردید، یه چیزی خودتون میخواید یه صدایی براش تولید کنید، یا این گزینه رو که بزنید براتون فعال میشه. این گزینه رو که بزنید 3 2 1 رو نمایش میده و بعد اینجا شما میتونید صحبت کنید و صدای شما رو با کیفیت بالایی، انصافا کیفیت بالایی ضبط میکنه. من امتحان کردم فرقی نداره، کیفیت بالا ضبط میکنه و بعد از پایان ضبط این رو میزنید و اوکی میکنید صدای خودتون رو. بعد اضافه میشه به تایملاین سوندتون، یعنی صدا نمایش میده و بذارید این صدای نقاشی اینا رو پاک کنم. اینجا شما میتونید صحبت کنید و صدای شما رو با کیفیت بالایی، انصافا کیفیت بالایی ضبط کنه. من امتحان کردم فرقی نداره، کیفیت بالا ضبط کنه و بعد از پایان همونطور که مشاهده کردید کیفیت صدای ضبط خوبی هم داره. اما همیشه ما قبل صدا رو ضبط میکنیم که بعدش بدونیم دقیقاً تولید محتوا رو کجا انجام بدیم. اما یه سریا میتونن سریعاً با دیدن تصاویر صحبت کنن در ارتباط باهاش. خب از اینم که بگذریم میرسیم به قسمت تار کردن که قسمتی از صفحمون. مثلا الان یه عکس اضافه کنم، خب میخوایم تارش کنیم، این قسمت رو میزنیم، حالت تار یا پشت شیشه بودن به ما میده. پشتش معلومه ولی یه مقدار تار میشه، بعضی جاها استفاده میشه. این دوتا المانم که برای فکر کنم نسخه‌های پولی اصلا برای ما کاربرد نداره، بیخیالش میشیم. فکر میکنم برای امروز کافیه. امیدوارم از آموزش امروز هم لذت کافی رو برده باشید. براتون آرزوی موفقیت دارم. لایک، کامنت، سابسکرایب رو فراموش نکنید. جلسه بعدی میخوایم در ارتباط با زیرنویس گذاشتن برای فیلم باهاتون صحبت کنم و متن. هم زیرنویس رو اگر وقت بشه میگم، هم اضافه کردن متن رو. اول اضافه کردن متن رو میگم چون بیشتر به دنبال متن و این دو چیزا هستید شما تا کپشن و زیرنویس گذاشتن. امیدوارم که موفق باشید. خدا نگهدار.